سلام خدمت شما دوستان عزیز. امروز اومدیم خیابون السیف، تقریبا سمت دبی قدیم الخور. یه مجموعه خیلی بزرگ، کافه رستوران داره، خرید لباس و اینا داره. این دریای قشنگو داره، میتونین ببینین. کشتی‌های مختلف هستن، کشتی‌های کروز میان اینجا. خلاصه قدیمی دبی اینجا میشه. در واقع مرکز تجارت قدیم اینجا بوده و الانم گردشگران زیادی میان اینجا. یه خورده این روزا چون هوا گرمه خلوته، خیلی قشنگه. بریم با اینجا آشنا بشیم، سبک معماری و خونه هایی که هست و با هم ببینیم. بریم تو این خیابون السیف. اصلا یاد قدیما میفتی، خیلی قدیمی. نگاه کنی سبک معماری خونه ها رو. اینا کافه رستورانه. جالب، مثلا سبکش به این شکل قدیمیه ولی غذاهاش تا دلت بخواد با کیفیت. دسراشون خیلی باحاله. نگاه خیلی قشنگه. انگار برگشتم به یه قرن پیش. نگاه کن درای چوبی. اینجا رو نگاه کنیم. بریم جلوتر، کنارت هم آبه. واقعا عالیه. خیلی جالبه. بریم جلوتر ببینیم دیگه چیا داره. نگاه کنین همشون فروشگاه الان بسته است. ببینین هوا گرم شده. توی زمستون آیا هوا یه ذره خوب بشه میتونین شبا بیاین، خیلی خنک و خوبه. چون از اینجا لذت ببرین. فروش اتکلون و لباسای عربی و لنجای بزرگ. نگاه کنین. کافه رو میبینی چقدر باحاله. خیلی قشنگه. بریم جلوتر ببینیم دیگه چیا داره. بازار خوبیه دیگه. اینجا بازارشه. لباس هر چی بخواین داره. غذا، نوشیدنی، انواع ادویه ها. Hello, how are you? داخل یک از این فروشگاه رو ببینین. قشنگه. از این ترانسفرهای کوچیک هم هست، ماشینای کوچیک. مسیر اینجا حداقل 2 کیلومتر دیگه. میتونی ازشون بخوای تا برسونتون به اون جایی که میخوای بری. چقدر قدیمیه. سقف رو ببینید، چراغا رو، چه باحاله. خیلی قدیمیه. اصلا این چوبا رو ببینین، خیلی قدیمی. اصلا دست نزدن. ببین چقدر ارزونه. 10 درهم همه چی. اینجا 5 درهم. Thank you mister. I don't have need. این رستوران رو ببینین. آبیواش 20 درهم، 30 درهم. ببین خودتون. فقط جالب میزاش. اینا چیه گذاشتن، چه باحاله. یه به سبک قدیمی درش آوردن. میبینی تازه. اوه چه کولری. خنک شدم. خیلی فضای قشنگی داره واقعا. کلا کنار آبی دیگه. نگاه کنین داخل این گوشت و برگر و خلاصه غذاست دیگه. چقدر قدیمیه. حالی الان تعطیله. اینو میده بالا فروش میکنه دیگه. یه سری کافه‌های دیگه هم اونجا ببینین. اینا همشون مغازن. تعطیلی، هوا گرمه.
چمدون و فرش و فانوسا و از این شلواره مخصوص همینو برای فروش گذاشتن. سنتیه دیگه همه چی اینجا. اینو ببینین چه قشنگه، رستورانه. این شطور خدایی خیلی قشنگ جلوی این رستوران گذاشتن، چقدر باحاله. Hi, how are you? Good, sir. How are you? Wow, very nice. آقا این رستوران اماراتیه، چقدر قشنگه، خیلی قدیمیه، فضای قشنگی هم داره واقعا. سنگ‌ها رو واسه فروش گذاشتن، انواع سنگ‌های مختلف. اینا رو نگاه کن چه باحاله، داخلش چراغ کار میذارن، باحاله. اینجا اینترنت رایگان هم داره، فقط باید خط امارات رو داشته باشین که توی فرودگاه رایگان بهتون میدن. از این قایقای کوچیک هم میتونی اجاره کنی و دور بزنی. شبیه گالاتاپورت استانبوله.